درود و وقت شما بخیر. به این پس از خبر خوش آمدید. حکومت از آمادگی کامل برای رفتن به نشست ژنوا و بررسی تعهدات متقابل افغانستان با جامعه جهانی خبر می دهد. رئیس جمهوری افغانستان می گوید که بیش از 50% تعهدات حکومت وحدت ملی برای جامعه جهانی عملی شده و در نشست ژنوا افغانستان دیگر از کشورهای جهان کمک نمی خواهد، بل خواستار افزایش همکاری ها برای رسیدن افغانستان به خودبسندگی خواهد شد. اما با این وضعیت واقعا آنچنانی که حکومت افغانستان میگه 50% از تعهدات کشور به جامعه جهانی عملی شده، دیدگاه شهروندان در این مورد چه هست؟ حالا منتقدان نقدی بر این مهم هم دارن، این که هر چیزی را که حکومت افغانستان گفته فقط در حد کاغذ باقی مانده است. بیشتر تا دقایق دیگر روی همین موضوع با سخنگوی وزارت مالیه افغانستان و از دیدبان شفافیت افغانستان هم نماینده ای داریم صحبت خواهیم کرد. سازمان ملل در 27 و 28 نوامبر، یعنی تا 3 روز دیگر، میزبان نشست ژنوا در سوئیس خواهد بود. نشستی که در آن تعهدات افغانستان برای جامعه جهانی در نشست‌های بروکسل و وارسا به بررسی گرفته خواهد شد. حکومت میگوید که دست کم 50% تا 60% تعهداتش در شاخص‌های گوناگون برای جامعه جهانی را عملی ساخته و با فهرست بازی از دستاوردها به ژنوا خواهد رفت. افغانستان منیس یک کشور وابسته نه، بلکه منیس یک شریک مؤثر در حال تبدیل شدن است و این شریک مؤثر دیگه کمک نمیخواد، بلکه همکاری های دو جانبه و مجانبه ضرورت است تا اقتصاد افغانستان رشد کنه و امو دهه تعول که هدفش خودکفایی است به او برسیم. حکومت داری خوب، مبارزه با فساد و تقویه بودجه ملی از کلیدی ترین تعهدات حکومت برای جامعه جهانی پنداشته می شود. از اینکه حکومت اصلاحات در هر بخشی که تعهد سپرده شده بود آمده، اما نهادهای غیر حکومتی قرار است در این نشست شرکت کنند، عملکرد حکومت را در برابر تعهداتش به جامعه جهانی روی کاغذ و نمایشی می دانند و زمین رو خواستی را در نشست ژنوا مطرح خواهند کرد. شروط بر حکومت افغانستان بگذارند تا ای که ای شروط تطبیق نشه، کمک‌های جامعه جهانی ادامه پیدا نکنه برای از این حکومت. یکی دیگر از تعهدات حکومت در نشست‌های پیشین جهانی تأمین امنیت شهروندانش بوده، اما گفته می شود وضعیت امنیتی به جای بهبود در دوره کار حکومت وحدت ملی ناگوارتر هم شده است. یقیناً بدانند که در افغانستان چی وضعیتی است، ممکن است با آنچه که در مورد افغانستان پلان کردند بازنگری کنند. حکومت افغانستان می گوید که در 5 سال نخست دهه تحول زمین سازی های انجام داده تا در نیمه دوم این دهه افغانستان به خود بسندگی برسد. به نظر من گزارش را که در کنفرانس ژنوا ارائه خواهد کرد یک گزارش کاملا ناکام است که متاسفانه برخلاف توقعات و بنچمارک های قبلی صورت خواهد گرفت. قرار است در نشست ژنوا 62 کشور و بیش از 30 سازمان جهانی و کمک کننده شرکت کنند. در حاشیه این نشست در مورد روند صلح افغانستان هم نشستی برگزار خواهد شد. در این برنامه پس از خبر، آقایان شمروزخان مسجدی سخنگوی وزارت مالیه و ناصر تیموری عضو دیدبان شفافیت افغانستان اینجا در استدیو با ما هستن. خیلی خوش آمدین. ممنون از اینکه تشریف آوردین. بحث را با شما آغاز میکنم جناب مسجدی. از اینجا که حالا واقعا بیش از 50% از تعهداتتان را به جامعه جهانی که سپرده بودین در اون موفق بودین؟ در کل گزارش ما به سطح حکومت دم حاضر ما تانستیم 40% تمام تعهدات خود پوره بسازیم که 200 تعهد بود. در حدود 45% ازی در حال جریان است و متباقی ازی هنوز شروع نشده، ولی تعهداتی را که ما با مردم خود و جامعه جهانی داشتیم او در دو مقطع زمانی بود که برای 2 سال و 4 سال بود. 2 سال ازی که از 2016 الی 2018 بود ما تانستیم که در حدود بیشتر از آنچه که توقع بود انجام بدهیم و آن چیزی که در جریان است و یا هنوز نشده، امید ما به این است که الی ختم سال 2020 تعهدات ما عملی کنیم.
حالا مشخصه سخنگوی وزارت ارگریس جمهوری میگن که ما بیش از 60% حتی موفق بودیم. حالا شاخص هایی را هم ارائه میکنن. مشخصا اگر شما بگین بیش از 50% در کدام موارد موفق بودیم؟ خب زمانی که ما صحبت میکنیم که بیش از 50% ما موفق هستیم، فیصدی شاخص های انجام شده، جمع فیصدی که در حال جریان است که تا آخر سال آینده و یا تر الى ما بین سال آینده ما میتونیم او را به انجام برسانیم، چون تمام کارهای از تقریبا به پایان یافته. شاخص های ما در چندین سکتور مختلف بوده که قوی ترین شاخص های ما در اصلاحات و رفرم در بخش مالی بود که در این قسمت اگر مشخصا صحبت کنیم چندین شاخص مشخصی بود، مثلا که حکومت افغانستان باید سالانه عواید داخلی ملی خود بیشتر از 10% هر سال زیاد ببخشه، مصرف بودجه را بودجه انکشافی را به خصوص باید حکومت افغانستان هر سال بیشتر از 10% باید زیاد ببخشه، پرداخت مالیات آسان بسازه، قوانین پرداخت مالیات تغییر بتن، مثلا پنالتی های بسیار گزافه که سر مالیات دهندگان ما می آمدن باید او از بین بره، همچنان در ارگان های عدلی و قضایی ما استخدام زن ها باید زیادتر شود، استخدام به اساس رقابت آزاد باشه، در ستر محکمه ما و در ارگان های عدلی ما مثلا مرکز مبارزه علیه خشونت علیه زن باید ایجاد شود، و همچنان بخش های دیگری بودن که در کل زمانی که ما حسابی خود می کنیم از تعهداتی که بر ما در ظرف 2 سال یعنی وقت داده شده بود بیشتر از او را ما انجام دادیم و متبقی از که مانده الی ختم 2 سال دیگر انجام دادیم. یعنی بیش از 50% در مواردی که گفتین شما موفق بودیم. موفق است. آقای تیموری خوش آمدین، شما هم بین ارزیابی هایتون شما هم نشان بدین واقعا حکومت افغانستان موفق بوده یا آنچه را که امروز در گزارش گفتین آنچه را مورد است. بسم الله الرحمن الرحیم، سلام خدمت شما و آقای مسجدی. حکومت افغانستان یک سلسله تعهدات در کنفرانس بروکسل کردن، بر علاوه از او در یک سلسله پلتفرم‌های دیگه هم تعهدات در زمینای حکومتداری، در زمینای مالی، در زمینای امنیتی و در زمینای عدلی و قضایی انجام دادن. اگر شما به یک تصویر کلان صحبت بکنین، انجام از این تعهدات به قسمت‌های مختلف باعث تغییرات اساسی و گسترده در جامعه در زندگی مردم نشده و من میتونم چند مثال بتونم برای شما. یکی هست که شما تعهدات را، متن تعهد را مد نظر بگیریم و او را تطبیق بکنیم و بگین که تطبیق شده و گزارش بنویسین. یکی هست که اندیکاتورهای کلان که وضعیت را نشان میده اونا را بتونیم تغییر بدیم که اصولا هدف به مو طرف است. مسئله حکومت چقدر این شاخص های اصلی و یا کلان تونسته که تغییر بده؟ در او اندیکاتورها ما متاسفانه در بعض از اینا عقبگرد داشتیم و در یک قسمت در چه موارد؟ یک موضوع عمده و کلان مسئله فقر است. سطح فقر در افغانستان به صورت بسیار وحشتناک در امید 2 سال گذشته، در امید دورانی هست که ما یک سلسله تعهدات بین المللی را انجام داده بودیم و ما گفتیم فقر را از طریق یک برنامه حکومتی به اسم میثاق شهروندی ما میتونیم با اون مبارزه بکنیم، اما سطح فقر حالا به 54% رسیده و این آمار حکومتی است. اما آقای شمروز میگن که اینجا عواید داخلی بالا رفته. من در مورد عواید و در مورد بودجه ملی هم میخوایم صحبت بکنم. یکی مسئله عمده و اساسی برای ما یک اندیکاتور کلان، یکی وضعیت زندگی مردم رو نشان بده، همین مسئله فقر است. مسئله بعدی مسئله مدیریت بودجه ملی ما است که ما بودجه ملی را چگونه مدیریت میکنیم. با مسلماً بودجه ملی یک وسیله کلان برای کاهش فقر است، برای افزایش عواید است و اهداف دیگه هم داره. یکی از تعهدات قبلا در کنفرانس بروکسلی بود که کمک‌های بین المللی روی بودجه ملی زیاد بشه و کمک‌های بین المللی همچنان اگر از طریق مؤسسات به اصطلاح غیر دولتی انجام میدن یا از طریق خودشان دونرها مستقیم انجام میدن، ایره از روی بودجه ملی افغانستان انجام بدن. اما این چیزی هست که عملا انجام نشده و این برمیگرده به کارخانگی ما و همکارای ما در وزارت مالیه و ادارات دیگه که چقدر بودجه ملی ما مؤثر شده منیس یک وسیله مصرف. پس حالا 50% که اینا میخوانن را شما چقدر موفق میدونینشون؟ ما واقعیت امری هست که در مسائل کلان که شما بیاین صحبت بکنین، ما
تغییر نمیبینن. یک چیزی که من میخوام دو ببینم با او چیزی است که وزارت مالی انجام داده و او قابل تمجید هست، مسئله عواید هست. عواید افغانستان همکارا ما مسئله سب میشه جزئیاتش هم باز برای ما بیشتر بدن در برنامه، تقریبا 80% نسبت به حکومت قبلی زیاد شده. اما یک چیزی که ما تقاضامند هستیم در اون مورد به صورت سریع گفته بشه، یکی از که عواید ما چقدر اثر مبارزه با فساد افزایش یافته، یکی از که چقدر در اثر عوامل دیگه افزایش یافته. یک عامل کلانش تورم پول است که ما بعض از عواید خود به دلار میگیریم، بعد از او در افغانی میایه، این عواید زیاد نشان میده. مسئله دومش معافیت هاسته. یک سلسله معافیت ها را امسال اعلان کردن، بعض از شرکت ها و نهادهای غیر انتفاعی آمدن مالی های قبلی خود کلیر کردن، بنابراین یک اندازه عواید ما شرکت بلند میره ها. اما تغییرات اساسی را اگر ما آورده باشین، در گمرکات آورده باشین، در نوی جمع‌آوری مالیات ما آورده باشیم، این نیسته. یکی از مسائل کلان که وزارت مالی هم در مقابل از او مقاومت کردن، مسئله به اعلان سپردن تمام بست های امور جمع‌آوری مالیات ما است، به شمول گمرکات و جمع‌آوری مالیات. چقدر اینا میرفت دقیقاً اگر اینا میرفت، همین شبکه‌های فسادی که حکومت هم اذعان میکنه که در گمرکات وجود داره، در جمع‌آوری مالیات وجود داره، این شبکه‌های فساد احتمالاً میشکست و ما میتونستین عواید خود به صورت گس هرگز. تشکر. اجازه بدین که آقای شمروز جواب بدن. حالا شما در شاخصهای کلان موفق نیستین، آمده این موارد کوچک را موفقیتتان را بیان میکنین، اینجا فقر زدایی نکردین بلکه افزودین. 3.5 میلیون شهروندان افغانستان حالا زیر خط فقر هستن، با قحطی دست و پا نرم میکنن. حالا ببین با هیچ چی پاسخ داری؟ خب هر دوی از این موارد مهم است، هم آنچه بر روی کاغذ است با دوستان بین المللی ما، هم او مهم است که ما باید گزارش بدیم و هم تصویر کلی مهم است. من هم میفهم تصویر کلی چی است. زمانی که محصولات زراعتی هموطنان ما با مارکت های بین المللی میرسه، آیا این تصویر کلی نیست؟ زمانی که تولیدات داخلی ما از هر طریق به ممالک دیگه رسیده میتونه، آیا تصویر کلی نیست؟ در موارد فقر ببینین، اقتصاد افغانستان در سالهای پس به خصوص کمک های بین المللی سال به سال کم شده میره و به مو اساس اقتصاد کاذبه که در گذشته ساخته شده بود و مردم در یک زندگی بسیار وافر و فراوانی داشتن، او یک زندگی حقیقی اقتصاد حقیقی ما نبود. او زمانی که از بین رفت، تمام زیربناهای اقتصادی ما را از بین برد. بخشیشون این است که شما از بد بدتر ساختید. نه خیر، از بد بدتر زمان ای اثرات به حساب گذشته است که حالی پس بر می بره. برنامه میثاق شهروندی را جناب تیموری صاحب نام بردنی برنامه هستند که به دمی سال آغاز شده و نتیجه از ایره ما میشنانیم که یک سال بعد، دو سال بعد ببینیم که آیا واقعا در فقر زدادی کمک کرده، فیصدی را که نام بردیم آیا واقعا علتی از این دو سال اخیر بوده یا علتی از این از اصلاحات بگین. در چی اصلاحات آوردین؟ اصلاحات ببینین در هر بود است. اگر شما مثلا با آمار ما ببینین، ما در دو سال گذشته بیشتر از 200 شخص مفسد به لویتر مالی معرفی کردیم. کیره؟ مامورین حکومتی را، مامورین خود وزارت مالی. حالا برخی دیدشان این است خصدوزار ما گرفتین، لکدوزها را گذاشتین. خب او خصدوز و لکدوز کی تعیین کرده که کی خصدوز است و کی لکدوز است؟ هر چیزی را که به ارگان عدلی و قضایی میره باید به اساس یک سند و ثبوت باشه. هر کس نمیتونی که از چوکیش بگیری بگی که تو لکدوز هستی و تو خصدوز هستی. زمانی که سند به ثبوت برآورده شد، بالایشان میره به ارگان عدلی قضایی معرفی میشه. در مورد شروع بست های وزارت مالی، فعلا در مرکز وزارت مالی شروع به اعلان سپردن بست ها شروع شد. ریاست منابع بشری ما به اعلان رفته، ریاست مالی و حسابی ما به اعلان رفته، ریاست تدارکات ما، ریاست های عمومی ما و سایر ادارات ما به بستای کلیدی رفته. گمرکات افغانستان، گمرکات افغانستان که منبع خیلی خوب عواید داخلی هست. صحبت میکنه مقرره کادر گمرکات از شورای عالی قانون و حاکمیت که تحت منصب دوم ریاست جمهوری است پاس شده که به اساس از او تمام بستای غیر رقابتی در گمرکات باید به رقابت سپرده شوند، نه تنها که رقابت کنند. هر ماموری که به گمرکات میاد قبل از اینکه به کار بره باید 6 ماه اکادمی ملی گمرکات بخونه.
او مقرره زمانی که از کابینه پاس شد به شروع سال مالی آینده سلسله به اعلان سپردن از این پست‌ها شروع میشه. مشخص‌تر اگه صحبت کنید چقدر تونستین فساد را کنترل کنین و نگذارین که بیش از این شود؟ خب ببینین فساد انفسادی، فساد تعیین کردنش به اساس کدام شاخص میشه که ما بگیم اینقدر فساد ما کنترل کردیم؟ فساد چیز به مسابقه فسادی تعیین شده نمیتونه. آقای تیموری میگن شما موفق نبودید. خب ادعای آقای تیموری است، من نمی‌فهمم به اساس چی فسادی فساد تعیین میکنه. ولی یک چیزی که خود از اینا گفتن تمجید از ازدیاد عواید داخلی بوده. ازدیاد عواید داخلی به اساس علتهای مختلف است. عواید داخلی را از کجا کردن؟ تنها فساد نیست، ببینین چندین علت عمده است. مبارزه علیه فساد یکی از شاخصهایش است. ما در هر گمرکی که فعلا رئیس، معاون یا کسی را تعیین میکنیم و از سلسله اینترویو های ما آقای تیموری با شما موافق نیستن، سر خودش ور میتن. خب موافقیت اونا شرط اساسی موفقیت ما نیست. ما کارهای خودم میکنیم، نتیجهش هم ملت میبینن. ما زمانی که هر سال از سال دیگر مردم پول به قول گرفته میشه زیر نام کردیت کارت، زیر نام بلند بردن تعرفه گمرکی، زیر نام ده ها مورد دیگه، امین عواید داخلی هست یا گزینه بدیل هم از بین؟ ببینین زمانی که شما میگین که پول از جیب مردم، چون شما از حمایت از سکتور خصوصی هم به بله، شکل اشاره کردید. زمانی که ما پول از جیب مردم میگیریم خلاف قانون نمیگیریم، ما مالیه میگیریم. در حالی که مجلس این رد کرد. نه، در حالی که مجلس رد کرده ولی ریاست جمهوری مجلس طور رد نکرده که بالکل گرفته نشه. بحث جر و بحث های هنوز ادامه داره و این چیزی است که در تمام دنیا است. میایم به این که ما مالیات از کجا میگیریم. برین شما در یک جای مده بحث های تلویزیون ها در کدام قسمت تعرفه بالا رفته؟ حالا تطبیق قانون بیشتر شده. دقیقاً حالا کسانی که سرمایه گذاری کردن در شیرخان بندر میلیون ها دلارشان اونجا بنده است، میگه به دلیلی که تعرفه‌های گمرکی بالا رفته ما نمیتونیم محصول وارد کنیم. مسئله نفهم از قانون از کدام تعرفه بلند رفته. برای ما یک تعرفه را نشان بدن که فعلی تعرفه از بالا رفته که ما بگیم که فعل چرا بالا رفته. اجازه بدین که به مواردی که رسید تکس از 2% به 4% آمده. خب در تمام موارد بلند رفتن و پایین رفتن تکس یک چیز معمولی است. کجای ازی بسیار یک چیز غیر معمولی. بحث حمایت از سکتور خصوصی اینجا چیه؟ بیاین در مورد سکتور خصوصی بحث حمایت از سکتور خصوصی بر اساس مواردی که آقای تیموری اشاره کردن. زمانی که ما شما شروع یک تجارت یا یک لیسانس از تقریبا 440 دلار یا 23000 دلار به 1 دلار یا 100 افغانی میاریم، این حمایت از سکتور خصوصی نیست؟ زمانی که ما 95% معافیت های مالیاتی اینا را معاف میکنیم، آیا این حمایت از سکتور خصوصی نیست؟ زمانی که ما پرداخت مالیات تمام با بانک های خصوصی را در جمع آوری عواید به حساب با هم یک جا میکنیم، در هر نقطه گمرک افغانستان میتونن که پرداخت مالیات خود انجام بدن، آیا این حمایت از سکتور خصوصی؟ اجازه بدید چقدر آقای تیموری با شما موافق هستن، اما اینکه موافق هستن یا خیر تا دقایق دیگر پاسخ شما را می داشته باشیم. برمیگردیم. خوش آمدید. آقایان تیموری و مسجدی با ما هستن و بیشتر روی آمادگی حکومت افغانستان بر رفتن پای نشست ژنوا با ایشان صحبت میکنم. بفرمایید آقای تیموری، چقدر صحبتهای جناب مسجدی برتون قابل قبول بود؟ اینا آمدن روی برنامه کلان کار کردن، کوچک را هم در کنارش. بله، من میخوایم از مورد گمرکات شروع بکنم چون یک مورد بسیار اساسی و مهم هست. بنابرای پژوهش های ما و همکارای بین المللی که در زمینه گمرکات شده، احتمالاً ما بتانیم هر چه عواید که از گمرکات داریم میره دو برابر بکنیم. سالهای اخیر بین 800 تا 900 تا 1 میلیارد دلار عواید ما از گمرکات بوده. یعنی با تغییر بسیار چشمگیر که شبکه های فساد بشکنند در گمرکات و ایر ما میفهمین، حکومت هم ازان میکنن، شاید به رسانه ها نگن اما به جلسات ما میفهمین که گمرک مثلا در فرا، در هرات، در ننگرهار، در قندوز، در بلخ، این گمرکات درست است یک قسمت عوایدش بر ما میآید به دولت مرکزی افغانستان، به بودجه می، یک قسمتش میآید، یک قسمت دیگه شبکه‌های فساد نشسته هستن و این پیسه را نمیگذارن بر ما بیاید. تعداد زیاد از اعضای پارلمان بچیشان، بیادرزادیشان در گمرکات هستن. تعداد زیاد از نیروهای امنیتی که متاسفانه در اونجا هستن، از امنیت ملی، از پلیس، از نیروهای مرزی ما که اموال را بدون گمرک داخل افغانستان میگذارند و این چیزهای بسیار معمول است. آقای مسجدی میگن در مبارزه با فساد تا حد زیادی موفق بوده. دقیقا در مورد گمرکات مشخصا من گفتم و بی‌انصافی نشه، من گفتم در مورد گمرکات آقای مسجدی هم گفتن که ما یک مقرره را ما تصویب کردیم که یک مقرره چند کاغذ ورق است. این که عملا تغییر در گمرکات بیاره.
عملا چیزی در اون جیبیایی نمیایه. این ورقی است که مشا اوکی در آینده ما ای را ممکنه تطبیق بکنیم و این تغییر بیاره. آنچه که ما نیاز داریم نیاز تغییر جدی و تغییر فوری هست، چون به عدالت بسیار اساس قرار داریم. در مورد پرونده‌های فساد، در مورد پرونده‌های فساد ما متاسفانه در مورد پرونده‌های فساد برای ملت خود، برای مردم خود خیانت کردین. تعداد زیاد از وکلای پارلمان متهم به فساد هستند. پرونده‌هایشان هم در لوی سارانوالی افغانستان است. یک نماینده پارلمان، چه گذشته چه فعلی، چه دوره 15م چه دوره 16م به میز محاکمه کشانده نشده. پرونده های وزرا، 22 پرونده وزیر در لوی سارانوالی افغانستان افتاده است. یک پرونده او را ما دیدیم که با چه افتضایی ایره ما میخواستیم محاکمه بکنه. با این شکل یعنی کسایی که حکومت افغانستان با چی میخواه بره پای نشست ژنوا؟ با همین دستاورد؟ من اگر در مورد فساد باشه مسلما ما متاسفانه افراد فاسد. بس حکومت داری خوب چی؟ یقینا شما در حکومت داری خوب نتیجه آخرش میشه که اینه که وضعیت زندگی مردم بهتر بشه، فقر کاهش پیدا بکنه، سرمایه گذاری بیشتر بشه، امید مردم با آینده بیشتر بشه. در این شاخص ها ما متاسفانه خیلی خوب کار نکردیم. و در مورد فساد، فساد در افغانستان میتونست مسئولیت فاسدین کلان از بین ببره، میتونست عواید ما را زیاد بکنه، میتونست امید مردم ما را زیاد بکنه، میتونست این مردمی که آمدن روی گرده های مردم نشسته هستند در درون حکومت، در بیرون نظام و از منابع ملی افغانستان تغذیه میکنن، منابعی که باید بیاید در بودجه ملی ما و به کاهش فقر در توسعه و انکشاف استفاده بشه. حتی حکومت افغانستان یک نفر متهم به فساد چند روز قبل روان کردن در سنا، منیس نماینده انتصابی، و امروز باز گفتن که ما ایره توقیف کردن. یک نفر دیگه در اونجا حذف میشه به خاطر اتهامات فسادش، باز از اون طرف دیگه مشاور میشه. یک نفر دیگه معین وزیر وزارت تجارت است، مشاور فلان ریاست اجرایی هم هست، بعد از او حکم توقفش میاد. اجازه که پاسخشان هم داشته باشه. مبارزه با فساد و ایجاد امید امکان نداره. حالا بفرمایید از گمرکات، عملا اگر آدم مواردی که در برگای کاغذ نوشته شده باشه را عملی نکنه پس کجا را میگیره؟ ببینین، ما در حکومت که کار میکنیم به اساس سلیقه های شخصی خود کار کرده نمیتونیم. ما باید قانون داشته باشیم، مقرره داشته باشیم تا به اساس از اون تغییر و تبدیل. چقدر عملی شده؟ زمانی که ما مقرره را از کابینه پاس نکرده باشیم، منظوری حکومت نداشته باشیم، به اساس چی کار کنیم؟ ورق یک ورق باشه، دو ورق باشه، مطرح نیست. مطرح منظوری حکومت است. وقت ما منظوری حکومت میگیریم، میتونیم تمام به حساب در گمرکات ما بیشتر از 2400 کارمند داریم. در یک روز در مبارزه با فساد به خصوص در پرونده‌های کلان خیانت کرد. ببینین، ما در مورد پرونده‌های وکیلا و وزیرا چیز گفته نمیتونم، چون من سخنگوی وزارت مالیه هستم، سخنگوی تمام. حالا شما برنمایندگی از حکومت اومدین، میخواین به نشست ژنوا آنچه که دستاورد حکومت افغانستان است بیان کنید؟ بعد نمایندگی وزارت مالیه که در رأس مسائل ژنوا قرار داره اومدین. ما اینجا شما رو به عنوان نماینده حکومت که حالا میخواین به ژنوا برین و این موارد را بیان کردین دعوتتون کردین. ولی در کل مسئله پرونده وکیلا چیزی هستن که مقامات اونجا هستن. شما گفتین در فساد، در مبارزه با فساد خیلی ها موفق بودین. خب در بخش خود موفق بودیم. من میتونم که از بخش خود از وزارت مالیه براتون دفاع کنم یا معلومات بتونم. من نمیتونم در مورد لوی سارانوالی معلومات بدم زمانی که سخنگویشان آماده است که در هر بخش با شما اشتراک کنه. او را میتونین دقیق تر معلوماتش از اونا پرسان کنین. اما در بخش اصلاحات عواید داخلی، اینجا هر روز شهروندای افغانستان فقیرتر میشن، هر روز جیب مردم خالی میشه. خب ما در یک حکومت قرار داریم که باید اگر به مسابه عادی بگیم گند 16 سال گذشته رو ما باید پاک کنیم. از زیربنای خود گرفته، از قوانین خود گرفته، تمامش ما با همکاری هموطنان خود پاک کنیم تا دوباره بتونیم به یک چیز خوبتر برسیم. شما باور کنین زمانی که ما شما از مردم صحبت میکنیم، مردم کی است؟ مردم دهقین ماست، مردم عام ماست. بر از اینا در هر پالیسی اولویت ما مردم ماست. مصرف بودجه را ببینین، در 2014 46% مصرف بودجه انکشافی بود، امروز ما تونستیم به 70% برسانیم. چقدر این در تمام ادارات حکومتی افغانستان حاکم است؟ در سطح کل حکومت میگیم 70% رسانیم. فعلا در این نقطه که ما صحبت میکنیم که یک ماه هنوز باقی مانده به آخر سال مالی، ما در 61% مصرف بودجه قرار داریم که ما میتونیم میره به خیلی کوتاه. پس واقعا دستاورد دارین به خاطر رفتن پای ژنوا؟ دستاورد ما ببینید دو معیار داره.
دوستان بین المللی ماست که مورد تایید میگذاره، مردم ماست. ای که بعضی از ادارات و دوستا و منتخبین از مردم یاد کردین، فکر میکنه چقدر مردم در مواردی که شما بیان کردین با شما موافق هستن و از حکومت رضایت دارن؟ مشخصا میام روی، چون میگین سخنگوی وزارت مالی هستین، در بخش مالی و بخش مالیه چقدر از شما راضی هستن؟ من یک چیز براتون بگم، ما ادعای 100% فرشته بودن نمیکنیم، یک اصل واضح هست. ولی بیاین از مردم زمانی که صحبت میکنیم، کدام مردم؟ آیا مردم مالیه دهنده ما؟ آیا دکاندار ما؟ آیا تجار ما؟ و یا در کل ملت؟ در کل شما ملت چقدر از شما راضی هست؟ به نظر ما ملت از ما راضی است. اگر کدام سروی موجود باشه که در مورد وزارت مالیه باشه از ما موجود باشه، شما هم نیاز نمیبینین این کار را انجام بدین. ما نیاز به اصلاحات هر روزه میبینیم، هر ثانیه میبینیم، هر ساعت میبینیم. هیچ وقت ما اصلاحات خود استاد نمیکنیم به این خاطر که مردم خوش هست یا نیستن، اما اصلاحات یک چیز روزمره و ساعت وار و ثانیه وار. ممنون. حالا چی پیشنهاد میکنین به حکومت افغانستان و به وزارت مالیه؟ من 30 ثانیه در مورد بودیجه میگم. بودیجه ملی ما 2.5 میلیارد دلار بود، 40% کاهش یافته امسال بودجه انکشافی، 40% کاهش یافته، حالا 20% مصرف بودجه بلند رفته. هنوز ما عقب هستند در مصرف بودجه در تاثیرش. بودجه انکشافی افغانستان سال قبلی 170 میلیارد بود، سال 1396 میگم برای شما 11 میلیارد در سند بودجه بود، امسال 124 میلیارد. نه نه، سال 97 و 98 نمیگم، سال 96 میگم که شما در وزارت مالیه گذشته اگه میگین 97، اما وزارت مالیه وزارتی است که زیاد وخینجی بوده و 10 سال است ما بودجه را میبینیم که در اونجا چه کار میکنه. پس چه باید چه؟ در مورد مبارزه با فساد ما نیاز به ادارات مستقل داریم، و در مورد رهبری سیاسی نیاز به جسارت داریم. به ترسوی شما کار مبارزه علی فساد به پیش بردن. ممنون. پایان پس از خبر هم تا درود دیگر.